درود عزیزان، من دیوانه روزنژاد هستم. به کانال سیکرت آف موویز خوش اومدین. این ویدیو متعلق به سریال داستان یک شب قسمت 27 ترکیه هستش. لطفاً برای مطلع شدن از ویدیوهای جدید کانال رو سابسکرایب و زنگوله رو هم روشن کنین. هاندان میگه باباتون از جفتتون خبر داشت. حتی وقتی ساره رو از پرورشگاه گرفت اسمش رو عوض کرد که من پیداش نکنم. کورشاد میگه تو داری دروغ میگی. هاندان میگه روزی میرسه که باید حساب همه اینا رو پس بدی کورشاد. پدر بزرگ ماهر دوباره بهش زنگ میزنه و کورشاد و بقیه با هم دعواشون میشه و میان بیرون. هاندان دست گلزار رو میکشه و میگه ببین با چه آدمی میخوای ازدواج کنی. ساره به مادرش میگه تو ما رو اینجا کشوندی که نمایش تو اجرا کنی و با صالح میرن بیرون. ماهر عجله داره که بره به پدر بزرگش برسه و جانفضا پیش خانوادش میمونه. وقتی ساره میاد بیرون به کورشاد میگه به هیچ وجه به من نگو دخترم. هاندان شروع میکنه به موزیک گذاشتن و رقصیدن و اوزان موزیک رو قطع میکنه و میگه مگه من بهت نگفتم که این رقاص بودن سطح پایینت رو بیرون از این خونه بذار و بیا. هاندان یه چک میزنه تو گوش پسرش و میگه منم بهت گفتم که هویتمو به روم نیار. این همه مال و املاک و این خونه و این همه پول زیر سایه رقاص بودن سطح پایین مامانت اتفاق افتاده. اوزان میگه این کارا چیه که کردی؟ همه چی رو خراب کردی. کاری که باید آخر میکردی و اول کردی. ماهر به ثریا میگه بگو ببینم تعریف کن که این کارا چیه میکنی؟ ثریا میگه من فقط میخواستم کفاره قسممو بدم. فرمان میاد و میگه آروم باشین. بابام همه چیزو حل کرد. خرج تحصیل بچه رو به عهده گرفت. ماهر به مادرش اصرار میکنه که باید وسایلتو جمع کنی و با من بیای خونه. ثریا میگه من میخوام همینجا بمونم و فرمان میگه من ضامن زنداداشم میشم و مراقبش هستم. خانواده کورشاد وقتی میرن خونه مادر بزرگ پسرش رو توبیخ میکنه که بچه‌ای که از جون و خونمون بوده رو چجوری با همون غریبه کردی؟ کورشاد میگه تو اون موقع نمیذاشتی من بهت نزدیک بشم و تو رومم نگاه نمیکردی. حتی یک کلامم با هم حرف نمیزدی. چطوری باید میآمدم و میگفتم؟ جانفضا میگه اینجا خونه پدر تنیش بوده. چطور تونستی این کارو باهاش بکنی؟ موقعی که ماهر داره از خونه پدر بزرگش میره آصف خان بهش میگه مغازه رو جمع کردین؟ هر چیزی یه آدابی داره. زنه چرا برام قیافه میگیره و کلیدو پس فرستاده؟ ماهر میگه فکر میکنم که توی بیمارستان بهش حرف زدی و اونم احتمالاً شرمنده شده. آصف خان میگه من فقط بهش گفتم پدرش رو از خانواده‌مون دور نگه داره و به تو هم دارم این هشدار رو میدم. اگر امروز جلوی زنتو نگیری فردا دشمنت رو توی خونت پیدا میکنی. جانفضا به پدرش میگه من چقدر باید از اینکه تو این کارا رو میکنی خجالت بکشم. فکر میکردم فقط برای من پدری نکردی. نگو برای همه بچه‌هات اینطوری بودی. آفت هرچی سعی میکنه فاطمه رو راضی کنه که پول بگیره و از اونجا بره اون راضی نمیشه. جانفضا میاد خونه و میبینه که ماهر برای خودش ساندویچ درست کرده و میگه خونه داداشت که یه لقمه شام نتونستیم بخوریم. جانفضا ازش میپرسه تو اون اتاق چی دیدی؟ ماهر میگه اون اتاق پر از عکسای یک زن بود. روی بعضیاشون علامت ایکس زده شده بود و عکس‌ها از زاویه‌های مختلف بود مثل منحرفا. متوجهی؟ از اون مرد فاصله بگیر. اون روانیه. از من گفتن. بچه‌ای که بدون پدر و مادر بزرگ شده این همه ثروت رو از کجا آورده؟ جانفضا میگه برادرم شرکت نساجی داره. ماهر اگر میخوای برو تحقیق کن. ماهر میگه به بچه‌ها گفتم که تحقیق کنن و اطلاعاتش رو در بیارن. جانفضا یادش میره که از ماهر بپرسه راجع به مادرش. فرمان و آصف خان میان خونه و فاطمه تازه اونجا پسرش رو میبینه و خودش رو به عنوان رفیق آفت معرفی میکنه. آفت میگه قراره که مدتی خونه ما مهمون باشه. ساره و صالح اومدن خونه صالح و ساره میگه من فکر میکردم که مدیونشون هستم و منو به فرزندی قبول کردن. این همه مدت توی اون خونه من کلفتی کردم. صالح میگه لطفاً خودتو انقدر اذیت نکن و بیا بعداً بریم باهاشون صحبت کنیم و برامون تعریف کنن. فرمان با ثریا نشستن تخمه میخورن و صحبت میکنن و ثریا حرفای جانفضا و ساره راجع به رفتن ثریا به خونه جانفضا رو به عنوان راز به فرمان میگه. موقع خواب ماهر به جانفضا میگه اگر نگران مامانم هستی خوبه. جانفضا میگه واقعا یادم رفت بپرسم قضیه دزدی چی بود؟ ماهر میگه چیز خاصی نبود حل شد. تو چرا کلیدا رو همینجوری فرستادی برای بابا بزرگم؟
وقتی مغازه رو بستی باید خودت کلیدو میدادی بهش. جانفزا میگه برای اینکه نمیخوام با پدر بزرگ صحبت کنم. کلاً بحثمون میشه. سر زنگ زدن جانفزا به ساره دعواشون میشه و ماهر میگه اینا همشون مشکلات تو نیستن. مشکلاتی هن که بابات برامون درست کرده. تو وقتی که حرف بابات میشه دیگه هیچی رو نمیبینی و کور میشی. جانفزا میگه باشه ماهر، بابای من آدم بدیه. به زور میخواست من ازدواج کنم. بابای من با اسلحه میچرخه، قاچاقچیه، مافیاست. حالا حل شد؟ 24 ساعت نشده که اصلا به خاطر این حرفات عذرخواهی کردی. به جای اینکه پشتم باشی و کنارم باشی و ازم حمایت کنی، پشتم رو خالی میکنی. فرمان هم راز این که میخواد سوده رو طلاق بده و با افسانه ازدواج کنه و آفت گل نمرده رو به ثریا میگه. صبح آفت میخواد گوشی فاطمه رو برداره که فاطمه مچ دستش رو میگیره و میگه فکر کردی همه چی توی این گوشیه؟ من اینو چند جای دیگه هم فرستادم. نمیتونی از دست من خلاص بشی. من میخوام برم خرید کنم و تو هم بهم پول میدی و میرم لباسایی میخرم که بتونم توی امارت بپوشم. خاندان و کورشاد اومدن خونه صالح که با ساره صحبت کنن و اونجا با همدیگه بحثشون میشه. ساره میگه برین از این خونه بیرون. کله سحر اومدین خونه پسره دارین داد و بیداد میکنی؟ کورشاد میگه دخترم ساره بیا بریم ماویش و مادر بزرگت سراغ تو میگیرن. تو خونه با هم صحبت میکنیم. ساره میگه من با تو هیچ جا نمیام. تو خونه پدری که به عنوان یتیم توش بزرگ شدم؟ برای چی اومدی دنبالم؟ پیراهنایی که باید اتو بکشم زیاد شدن یا رنگ کفشت رفته برای اینا بیام؟ من با مامانم میرم آقا کورشاد. صالح میاد تو دفتر ماهر که باهاش درد دل کنه و ماهر میگه من نمیخوام راجع به چیزایی که به کورشاد کلیمچی مربوطه حرف بزنم و خسته شدم. صالح ناراحت میشه و میگه گفتم از اونجایی که موضوع به منم مربوط میشه یکم باهات درد دل کنم ولی بیخیال. فرمان میاد دفتر ماهر رو بهش میگه سوده گم شده و ازش خبری نیست. لطفاً کمکم کن. سوده به فکر خودش میخواد منو مجازات کنه. خدا میدونه که کجا قایم شده. باید بهم کمک کنی و پیداش کنی. مادر بزرگ و جانفزا اومدن خونه اوزان که وقتی ساره میاد باهاش صحبت کنن. مادر بزرگ وقتی که میفهمه ماهر یه اتاق عکاسی دیده به جانفزا میگه حالا که کسی نیست برو نگاه کن ببین چی میبینی. ماهر تو پرونده های راشد یک کلید پیدا میکنه. جانفزا میره اتاق بالا و وارد اتاق عکاسی میشه و تمام عکسایی که اونجا آویزون شده از مزرعه و سگ و عکسای متفاوته. ماهر کلید صندوق بانک رو به یکی از همکاراش میده و میگه برو ببین این صندوق به اسم راشد کارا یا محمد ایلماز هستش و توش چیه. توی دفترچه راشد که عملیات قاچاقش رو مینوشته یه عکس پیدا میکنه متعلق به یک زن و یک پسر بچه و یه دختر بچه. پشت عکس نوشته شده یادگاری استانبول با بابامون. از روش عکس میگیره. اوزان از پشت سر جانفزا میاد و جانفزا میترسه و اوزان میگه مثل فیلم ترسناکا یهو اومدم جلوت معذرت میخوام. جانفزا میگه این عکس‌ها رو تو میگیری؟ اوزان میگه تو اوقات فراغتم دوربین رو دستم میگیرم و میرم بیرون و حس خیلی خوبی بهم میده. مثل تراپی میمونه. فاطمه کلی خرید کرد و برمیگرده خونه و زمانی که داره با آفت صحبت میکنه ثریا از پشت یکی از درها صحبتشون رو میشنوه و متوجه میشه که فاطمه مادر فرمان هستش. اوزان و جانفزا میان کنار مادر بزرگ میشینن به گپ زدن و اوزان متوجه میشه که جانفزا مغازه‌ای داشته و ماهر نمیخواد که جانفزا از پدرش پول بگیره. همکار ماهر میاد و میگه اون صندوق به نام پدرتون بوده. 20 ساله که اون صندوق اونجا هست و من ازشون پرسیدم که پسرشون میتونن باز کنن. اونو هم این مدارک رو خواستن. اوزان وقتی که طرحهای جانفزا رو میبینه میگه من توی شرکتم یکی مثل تو رو میخوام. هرچند که نمیخوام ماهر رو عصبانی کنیم. ساره و هاندان از خرید برمیگردن و اوزان میگه بیاین بشینیم صحبت کنیم. ساره وقتی که ناراحتی مادر بزرگ و جانفزا رو میبینه میگه به خاطر این ناراحتی که یه دختر دیگه ای بابات داره و میترسی که اونو با من شریک بشی؟ ناراحت نباش. کورشاد کلیمچی ارزونی خودتون. هاندان میگه از اینکه برای ساره ناراحت بشین چی عوض میشه؟ اوزان نمیتونه جلوی مادرش رو بگیره و هاندان ادامه میده که دختر منو کلفت کردین و هر جور خواستین رفتار کردین بعدم میگین متاسفین؟
مادر بزرگ میگه زن حسابی تو بکش عقب. این بچه به خاطر تو آواره شده. هاندان میگه که اینطور مامان عذرا. من به پسر تو 2 بچه دادم. تو و شوهرت منو لایق ندونستین که عقد پسرتون بشم. تو حال و روز این دختر شما هم دخیل هستین. جانفضا میگه من هیچ دخلی ندارم. من ساره رو همیشه مثل خواهرم دونستم. من و مادر بزرگم باهاش مثل غریبه ها رفتار نکردیم. ساره میگه که اینطور. پس چرا من کفشای کهنه تو رو پوشیدم؟ چرا تو پرنسس خونه بودی و من کلفت؟ جانفضا میگه ساره تو چرا اینطوری میگی؟ من اون لباسا رو به خاطر اینکه کهنه شدن بهت ندادم. چون که تو از اونا خوشت میامد بهت دادم. ساره میگه آقا کورشاد هر چقدرم آدم بی‌احساسی باشه بازم تو تنها دخترش بودی. منو به عنوان اسباب بازی آورد خونه. وقتی دید برای الیزابت گریه میکنی گفت بیا اینم یه دوست جدید. اسباب بازی جدیدت رو از بازار خرید و منو انداخت جلوی پاتون. مادر بزرگ میگه عزیزم ما هیچ وقت بین تو و جانفضا فرق نذاشتیم. ساره میگه اگر یه ضربه کوچیک به جانفضا بخوره، اگر یه تار موش کم بشه جیگرت کباب میشه. اما یادت منو چجوری انداختین جلوی آقا کورشاد؟ اون روزی که جانفضا رفته بود و من به جاش لباس عروس پوشیدم؟ من اونجا کلی کتک خوردم. شما چیکار کردین؟ فقط تماشا کردین. اوزان ساره رو آروم میکنه و هاندان شروع میکنه به گریه کردن و جانفضا میگه مادر بزرگ به نظرم بریم تا بیشتر از این دلمون نشکسته. جانفضا نشسته توی حیاط خونش رو داره به حرفای اوزان فکر میکنه که بهش گفته بود ماهر آدمیه که دوست نداره همسرش زندگی حرفه‌ای داشته باشه. ماهر بهش زنگ میزنه و میگه یه شام خوب مثلا مانتی درست کن و شب بشینیم بخوریم و حرف بزنیم. جانفضا میگه نه حس غذا درست کردن دارم نه چیزی. من امشب بیرون غذا میخورم. بحثشون میشه و ماهر با عصبانیت گوشی رو قطع میکنه و جانفضا دوباره زنگ میزنه و میگه تو نمیتونی رو من گوشی رو قطع کنی. ماهر میگه جانفضا اصلا نمیتونم صحبت کنم الان. باز گوشی رو قطع میکنه. فرمان اومده پیش افسانه و دارن با هم صحبت میکنن و توت فرنگی میخورن که مادر بزرگ میاد و میگه ای بی شرم و حیاها اینجا رو کردین محل قرار برای عشق ممنوعتون؟ من همچین رسوایی نمیخوام. نمیتونی تو این خونه بشینی و حرف بزنی. فرمان میخواد افسانه رو ببره که مادر بزرگ میگه این دختر دست من امانته نمیتونی ببریش. افسانه میگه من نمیتونم رو حرف مامان بزرگ حرف بزنم. مادر بزرگ میگه شنیدی؟ من گفتنیا رو گفتم. تو یه مرد متأهلی. این دختر فقط با لباس عروس میتونه از اینجا بره. حالا هم برو پی کارت. کورشاد میاد خونه و راجب مشکلاتش با ساره و هاندان و اینجور چیزا برای گلزار صحبت میکنه و گلزار میگه زندگیمون زیر و رو شد. نتونستیم هم با هم ازدواج کنیم. کورشاد میگه آها اینم هست. گلزار از این صحبت کورشاد ناراحت میشه و میگه انگار یه باری روی دوشته. کورشاد میگه گلزار تو رو خدا چه باری؟ دیگه با تو سر و کله نزنم. گلزار یاد حرفای آفت میفته که بهش گفته بود خدا میدونه تو گذشته کثیف اون یارو چه کثافتکاریایی هست. وقتی ماهر میرسه جلوی در خونه میبینه جانفضا داره میره بیرون غذا بخوره. دنبالش راه میفته که اونم بره. فرمان جریانی که توی خونه مادر بزرگ اتفاق افتاده بوده رو برای ثریا تعریف میکنه و اونم میگه تو باید این قضیه رو به پدرش بگی. باید بگی که میخوای با افسانه ازدواج کنی. مرگ یه بار شیونم یه بار. باید شجاع باشی. لطفاً ویدیو رو لایک و تبلیغات رو کامل نگاه کنین. جانفضا و ماهر رفتن رستوران و جانفضا بهش میگه چرا سر میز من نشستی؟ نمیخوام با مردی که گوشی و روم قطع میکنه شام بخورم. کله پاچه و گوشت گردن بره سفارش میده و میره میشینه روی یه میز دیگه. 2 دخترم میان پشت سرش میشینن و جانفضا و ماهر شروع میکنن به پیام بازی. یکی از دخترها به دوستش میگه اونجا یه مردی نشسته مبادا نگاه کنی ها. همش به من نگاه میکنه. خیلی جذابه. چشم ابروش، اندامش، شونه‌هاش مثل اتوبان استانبول ازمیره. جانفضا حرفای دختره رو میشنوه ولی جدی نمیگیره. گلزار ساکش رو میبنده و به مادر بزرگ میگه من دارم میرم. کورشاد سرگرم خانواده جدیدشه. گوشیش هم خاموش کرده. مادر بزرگ میگه دخترم چقدر بهت گفتم که حرف منو گوش بده و گوش ندادی. حالا کجا میخوای بری؟ گلزار میگه نگران من نباشین. من یه جایی برای رفتن دارم.
گورشاد با تلفن اوزان رفته پیشش و دارن با هم گپ میزنن و میگه من هیچ وقت شما رو ترک نکردم. خیلی دنبالتون گشتم. الانم به عنوان یه پدر همیشه کنارتم و پشتتم. اوزان میگه راستشو بخوای دیگه نمیشه گفت که به یه بابا نیاز دارم. نه بچه هستم نه بی پولم. ولی شاید بتونیم از این به بعد ارتباط خوبی داشته باشیم و شاید بتونیم یه خانواده بشیم. من هیچ کینه‌ای از تو به دل ندارم. گارسون برای جانفزا غذا میاره و میگه از میز روبرویی براتون فرستادن. دختر پشت سری جانفزا میگه وای مرده به هم لبخند میزنه. دوستش میگه خب یکم بعد میاد سر میز و باهات آشنا میشه. ماهر برای جانفزا پیام میفرسته و چشمک میزنه و بوس میفرسته. دختر از پشت سر میگه وای دلم ضعف رفت. مرده مهره مار داره. واقعا داره لاس میزنه باهام. با دوستش سر جذابیت ماهر شروع میکنن به حرف زدن و جانفزا عصبانی میشه و از جاش بلند میشه و میگه چی داری میگی؟ بس دیگه. چه مرد جذابی. ماهر میپره میاد جلو. یکی از دخترها میگه شما همدیگه رو میشناسین؟ جانفزا میگه آره میشناسیم. شوهرمه. شوهر عقدیمه. دختره میگه باشه شوهرتو بگیر برو. ما که چیزی نگفتیم. جانفزا میگه یه ساعته داری حرف میزنی هی میگی جذابه و فلانه. به جای اینکه به شونه‌هاش نگاه کنی به دستش نگاه میکردی که ببینی حلقه ازدواج داره. شوهر من به جز من به کسی نگاه نمیکنه و اشتباه فکر کردی. دخترها شرمنده میشن و عذرخواهی میکنن و از رستوران میرن بیرون. جانفزا عصبانی میشه و میخواد بره که ماهر میگه بیا بشینیم اینجا با همدیگه صحبت کنیم. راجع به دغدغه‌هاشون با همدیگه صحبت میکنن که گلزار زنگ میزنه و به ماهر میگه من از گورشاد جدا شدم و جایی رو ندارم برم. الان جلوی در خونتون هستم. آصف خان فرمان رو مؤاخذه میکنه که چرا از زنت خبر نداری؟ اصلاً میدونی چند روزه که زنت زنگ نزده؟ فرمان میگه من میخوام از سوده طلاق بگیرم و با افسانه ازدواج کنم. آصف خان میگه به هیچ وجه نمیشه تو با اون زن کاباره‌ای بخوای ازدواج کنی. فرمان میگه دیگه بهش عادت کنی. میخوای منو آتیش بزنی نابودم کنی از فرزندی ردم کنی هر کاری میخوای بکنی بکن. آصف خان گردن فرمان رو میگیره و بهش میگه به خدا میکشمت مرتی که. موقع خواب جانفزا و ماهر سر گلزار و کورشاد و مسائلشون دوباره جر و بحثشون میشه. ثریا و فرمان میرن تو اتاق فرمان میشینن به صحبت کردن و ثریا میگه یه کاری میکنیم. فردا صبح قبل از اینکه همه بیدار بشن میریم خواستگاری افسانه و از عذرا خانم به شکل اصولی خواستگاریش میکنیم. وقتی که یه انگشتر دستش کنی دیگه رسمی میشه و اونم نمیتونه حرفی بزنه. موقع رفتن گورشاد هاندان میاد صداش میکنه و میگه من نیومدم اینجا که بهت آسیب بزنم. من دارم میمیرم. میخوام که بچه‌هامون رو زیر بال و پرت بگیری. گورشاد تحت تاثیر حرفاش قرار میگیره و هاندان رو بغل میکنه. صبح ثریا و فرمان شکلات و گل خریدن و میرن خواستگاری افسانه. فرمان میگه زن داداش فقط به خاطر قضیه شما نمیگم ولی کلاً این خانواده منو فدا کردن. ثریا پیش خودش میگه چجوری بهش بگم که فرزند خونده است و خلاص بشه. آصف خان زنگ زده به سیلا که از سوده خبر بگیره و بهش میگه اگر خبری داشتی به همون بگو در جریانمون بذار. بعد به زنش میگه یعنی این دختره کجاست؟ فاطمه میگه نکنه بلایی سرش اومده باشه. به هر حال دزد و قاتل و همه چیز هست. خدایی نکرده طوری نشده باشه. آفت میگه فرمان به ماهر گفته که پیداش کنن و ماهر میارتش. پلیس جسد سوده رو توی ساحل بیکوز پیدا میکنه. جانفزا به ماهر میگه به بابام پیام دادم که گلزار اینجاست که بیاد دنبالش. نکنه پیش اوزان رفته به اون زنگ بزنم. ماهر عصبانی میشه و جانفزا میگه مگه تو نگفتی داری تحقیق میکنی؟ چیزی پیدا کردی؟ دزدی، قاچاقی، جنایتی چیزی کرده؟ ماهر میگه چیزی پیدا نکردم. ولی این نشون دهنده این نیست که بیگناهه. اون عکس‌ها هم عادی نبودن. جانفزا میگه که اینطور. من رفتم تو اون اتاق و عکس‌ها رو دیدم و عکسای عادی بود. ماهر میگه من تا زمانی که چیزی پیدا کنم به همه چیز مشکوکم ولی مشکل اینه که تو به من اعتماد نداری. گورشاد میاد جلوی خونه جانفزا و به گلزار میگه تو چرا منو ول کردی و رفتی؟ ماهر عصبانی میشه و میره سر کار. گلزار و گورشادم میرن داخل خونه که با هم صحبت کنن.
اوزان میره دیدن یه دختری به اسم گوکچه که توی بیمارستان روانی بستری و بهش میگه پدرت راشدکارا مرده. یک کلام به کسی حرف نمیزنی چون اون وقت تو رو میکشم. دختر شروع میکنه به جیغ و فریاد کردن. جانفضا به مادر بزرگش خبر میده که بابام و گلزار رفتن با هم تاریخ عقد بگیرن. ثریا و فرمان با همدیگه میان برای خواستگاری افسانه و هر چی ثریا میخواد با مادر بزرگ صحبت کنه و متقاعدش کنه نمیشه و میگه این پسر متأهله. تو هم ساده و گول کثافتکاری این رو خوردی. هر وقت که از زنش طلاق گرفت به عنوان یه مرد مجرد میتونه بیاد خواستگاری کنه. شکلاتم بردارین و برین. کورشاد و گلزار رفتن وقت عقد بگیرن که هاندان بهش زنگ میزنه و میگه امشب بیا با هم صحبت کنیم. کورشاد میگه امشب قراره که عقد کنم. بعدم به گلزار نمیگه که هاندان بود. هاندان عصبانی میشه و شروع میکنه به گریه کردن و پرت کردن وسایل و میگه باز کسی که داره باهاش ازدواج میکنه من نیستم. ثریا و فرمان میرن دفتر ماهر و فرمان جریان خواستگاری افسانه رو تعریف میکنه و ماهر عصبانی میشه و میگه من شماها رو با هم دیگه دوست کردم و خدا لعنتم کنه الان جداتون میکنم. به مادرش میگه تو باید برگردی بریم خونه ما. ثریا میگه نمیشه و ماهر اصرار میکنه که باید دلیلش رو بهم بگی. فرمان از زبونش میپره و جریان صحبت‌های جانفضا و ساره رو به ماهر میگه. ثریا هر چقدر میخواد قضیه رو جمع کنه نمیشه و به ماهر زنگ میزنن و میگن صندوق باباتون رو آوردیم. اوزان اومده پیش جانفضا و بهش میگه ساره قراره که با من کار کنه. راستش اگر تو هم باشی خیلی خوب میشه. چون که خیلی با استعدادی. 3 خواهر و برادر با هم کار میکنیم و عالی میشه. جانفضا میگه فکر نمی کنم که ماهر نظرش مثبت باشه. اوزان میگه ماهر همسرته، صاحبت که نیست. من دارم یه پیشنهاد کاری مهم بهت میدم. نمیتونی به خاطر حسادت ماهر ردش کنی. مثل گربه پرشین کل روز زیر آفتاب بخوابی و صبر کنی که شب بشه تا شوهرت بیاد و سرتو نوازش کنه. کورشاد به جانفضا پیام میده که امشب ساعت 7 عقد میکنیم. دوست دارم که تو هم بیای. ماهر میره بانک و صندوق و تحویل میگیره و وقتی بازش میکنه میبینه توش مقدار زیادی پول و زیرش نامه‌ایه که توش نوشته شده اگر صندوق باز شده یعنی اینکه من مردم و تو فیلم رو تماشا کردی. ارزش اون همه کارایی که کردی رو داشت. باعث شدی من بین سوگندی که برای شغلم خورده بودم و خانوادم بمونم. حالا پول به خونه آغشته شدت رو بگیر. تو هر دو جهان من برای تو وجود ندارم و تو هم برای من. یه نوار ویدیویی کوچیک دست آصف خانه و وقتی که آفت میاد توی اتاقش توی صندوق پنهانش میکنه و میگه فکر کنم فیلم عروسی یکی از بچه هاست. مادر بزرگ جانفضا زنگ میزنه به آصف خان و جریان اومدن فرمان و ثریا و خواستگاری از افسانه و اینکه افسانه اونجاست و بچه‌ش هم نمرده رو تعریف میکنه و میگه به خاطر اینکه آواره خیابون نشه جانفضا آوردتش اینجا. آصف خان میگه باشه عذرا خانم من رسیدگی میکنم. ثریا و فرمان رسیدن خونه و آصف خان میزنه تو گوش فرمان و میگه مرتی که بچه‌ای که توی شکم اون زنه از نسل توئه. چطور تونستی بذاری تو خونه قاتل تغذیه کنه؟ ثریا عصبانی میشه و میگه بس دیگه وقتی قرار بود انقدر تحقیرش کنین پس چرا این بچه رو گرفتی؟ آصف خان میگه ثریا چی میگی؟ این چه حرفیه؟ همون موقع به فرمان زنگ میزنن و قضیه پیدا شدن جسد سوده رو بهش میگن و فرمان شروع میکنه به گریه کردن و پدرش رو بغل میکنه و همه ناراحت میشن. گلزار داره برای مراسم عقد آماده میشه که هاندان فیلم دوربینای مداربسته که کورشاد رو بغل کرده بوده رو براش میفرسته و مینویسه که کورشاد هیچ وقت نمیتونه از من جدا بشه. اگر میخوای بله بگی با دونستن این بگو بله. گلزار با ناراحتی میاد پیش مادر بزرگ و کورشاد و همون لحظه هم سلیم به کورشاد زنگ میزنه و میگه خوب به حرفم گوش بده. من وقت ندارم. جانفضا جونش در خطره. راشد یه دختر داره که خواهر من میشه. من و خواهرم جونمون در خطره و تو و جانفضا هم همینطور. چون که دشمنمون یکیه. همون لحظه یه نفر میاد به سلیم چاقو میزنه و سلیم نمیتونه حرفشو ادامه بده و مامورای زندانم میان که نجاتش بدن.
گلزار میخواد با کورشاد صحبت کنه که زنگ در رو میزنن و سارا و هاندان وارد میشن. کورشاد میگه دخترم ساره خوش اومدی. چرا مادرتو آوردی؟ هاندان میگه برای مراسم عقدت اومدیم که شاهد باشیم. ماهر فکرش درگیر صندوق پدرشه. میرسه جلوی در خونه و به خودش میگه مخاطب بابام راشد نیست. تو مرگ بابام یکی دست داره و بابام اون رو خوب میشناخته. وقتی میاد خونه میبینه اوزان اونجاست و با همدیگه بحثشون میشه و اوزان میگه جانفضا خودتو ناراحت نکن من میرم. بعد از رفتن اوزان با جانفضا دعواشون میشه و جانفضا میگه اینجا خونه منه. چون که تو اجارهشو میدی نمیتونی برادر منو بیرون کنی. ماهر میگه صبح بابات حالا هم برادرت. بابات هم نیاد مشکلاتش میان اینجا. تو خونه‌ای که مادر من نمیتونه بیاد همش بابات و برادرت و همه کسایی که من باهاشون مشکل دارم میان. جانفضا میگه مشکلات من هیچ ارزشی برای تو نداره؟ اصلا مشکل تو چیه ماهر؟ ماهر میگه به خاطر اینکه ازم نمیپرسی نمیدونی که مشکلم چیه. جانفضا میگه مگه میشه اصلا با تو حرف زد و از تو پرسی؟ ماهر میگه من نیازی ندارم از تو بپرسم مشکل چیه. وقتی به چشمات نگاه کنم میفهمم. ولی تو اینطوری نیستی. اونی که بیشتر دوست داره، اونی که عاشق منم. جانفضا میگه تو داری بی‌انصافی میکنی. این بی‌انصافیه. ماهر میگه آره بی‌انصافیه ولی دارم در حق خودم بی‌انصافی میکنم. بابایی تو با ارزشترین داراییم رو ازم گرفت. تو بارها منو ترک کردی و دست ازم کشیدی. الانم کورشاد کلیمجی دقیقاً بینمون وایساده. جانفضا میگه من هر کاریم کنم هر چقدرم بخوام نمیتونم اونو از زندگیم بیرون کنم. تو اینو میدونستی و با هم ازدواج کردی. ماهر میگه درسته میدونستم ولی فکر نمیکردم همسرم قاتل بابام رو دائم بیاره جلوی چشمام. جانفضا میگه معذرت میخوام پس نباید با قاتل بابات ازدواج میکردی. ماهر میگه شایدم. من خیلی دوستت دارم بیشتر از هر چیزی به قدری که جونم رو فدات کنم. ولی فقط عشق کافی نیست. میذاره از خونه میره بیرون و جانفضا هم هر چی میره توی خیابونا دنبالش میگرده پیداش نمیکنه. دوستان عزیزم اگر از این ویدیو خوشتون اومد لطفاً ویدیو رو لایک و برای دوستانتونم بفرستین و نظراتتون رو هم کامنت کنین. ممنون که تا آخر ویدیو همراه هم بودین. خدا نگهدارتون.